fala em português, galera, mas eu saiba. بعد از یه شب خیلی طولانی و تو راه رسیدم ایگواسو، قسمت آرژانتینیش. از سائوپائولو با 2 تا پرواز اومدم ایگواسو با یه استاپ تو بوئنوس آیرس. جالب بود که پرواز به فرودگاه آرژانتینی ایگواسو قیمتش 1/4 پرواز مستقیم به قسمت برزیلی از خود سائوپائولو بود. به خاطر همین این مسیر رو اومدم با یه استاپ خوب طولانی تر شد و کل شب تو راه بودم، ولی اشکالی نداره. رسیدم هتل اوتو، لطف کردن گذاشتن که الان که صبح خیلی زوده، فکر کنم 8:30 چکین کنم، یه استراحتی بکنم و بریم این آبشار بی‌نظیر رو از نزدیک ببینیم. اینم سویتی که این 2 روز هستم توی هتل اوتو. اتاق خیلی مدرن و پرجا. اینم دستشویی و حمومشه. و قشنگترین چیز این اتاق ویو فوق‌العاده زیباش رو به جنگل و رودخونه و استخر. من رسیدم به آبشار ایگواسو توی قسمت آرژانتینیش، ولی هوا حسابی الان ریخته به هم، سرد و قراره که بارون بیاد همین به زودی، باد و طوفان، و برای همین اجازه نمیدن که وارد پارک بشیم. باید فردا برگردم. اشکالی نداره. صبحتون بخیر. من امروز دوباره دارم سعی میکنم برم آبشار، ولی امروز میرم سمت برزیلش به خاطر اینکه یک کار خیلی هیجان انگیز اول صبح میخوام انجام بدم. برای اینکه وقتم امروز خیلی کمه، با تاکسی دارم از سمت آرژانتینی میرم به سمت برزیل، آبشار ایگواسو. این 2 تا قسمت خیلی نزدیک همن، مرز خیلی نزدیکه، فاصله نیم ساعت 40 دقیقه رانندگی میشه بری اونور و معمولا رد شدن از مرزم خیلی راحته اگه مشکل پاسپورت و ویزا اینا نداشته باشی. الان با تاکسی توی صف کنترل پاسپورت هستیم. هزینه تاکسی تقریبا 35 یورو 40 دلار میشه. با اتوبوس خیلی مناسب تره، ولی خب چون صبح وقت نداشتم باید سریعتر برسم و با تاکسی میرم و با اتوبوس برمیگردم. اومدم آبشار ایگواسو و یه کار خیلی هیجان انگیز قرار انجام بدم. با هلیکوپتر قرار آبشار از بالا ببینم و چون هوا دیروز بد بود و من نتونستم برم آبشار از سمت آرژانتین ببینم، الان قسمت اینجوری شد که اولین بار که من این آبشار میبینم از بالا باشه، که چی از این هیجان انگیزتر. اول با هلیکوپتر میرم و بعد میام سر فرصت میرم پیاده قسمت برزیلیشو میبینم و بعد فردا صبح آرژانتین. منتظرم که نوبتم بشه. اینجا دم پارک اصلی قسمت برزیلیش که میای هلیسول مرکز هلیکوپتر هستش که میتونی بیای و برای یک سفر 10 دقیقه‌ای جا رزرو کنی و بری با هلیکوپتر.
روز آفتابی و فوق‌العاده زیباست و من یه جایی هستم که آرزوی اومدنشو داشتم. بیشک یکی از قشنگترین جاهای دنیا، آبشار ایگواسو توی مرز سه کشور برزیل، آرژانتین و پاراگوئه. یکی از زیباترین و بزرگترین آبشارهای دنیاست. جزو عجایب هفتگانه طبیعی دنیا حساب میشه و یک عظمت و زیبایی داره این آبشار تکرار نشدنی. بی‌صبرانه منتظرم که برم آبشار رو از نزدیک ببینم. این آبشار هم از قسمت آرژانتین میشه دید، هم برزیل. بیشتر قسمت این پارک ملی توی آرژانتین هست. قسمت بیشتری از محوطه آبشار رو میشه از اونجا دید. مسیرهای پیاده‌روی بیشتری تو سمت آرژانتین هست، ولی خب پوهنی که قسمت برزیل داره اینه که یه ویو پانورامیک خیلی زیبا از آبشار رو میبینی و اگه یه روز اینجا میای و موقعیتش رو داشته باشی حتما ارزشش رو داره که هر دو قسمت رو ببینی و تجربه کنی. من از قسمت برزیلیش امروز شروع میکنم و بعد میریم حتما قسمت آرژانتینیش هم با هم میبینیم. 117 ریال ورودی پارک از قسمت برزیل، 20 دلار. چه صفی هست برای وارد شدن. باید با اتوبوس بریم یه جایی. نمیدونستم باید اتوبوس سوار شیم. کجا باید میبرم؟ عجب تجربه‌ای، واقعا عجب جایی. نمیدونم حس و حال اینجا رو اونقدر که زیبا هست و من از نزدیک دارم میبینم. از لنز دوربین تو هم میتونی ببینی یا نه، ولی بیشک حقشه که جزو عجایب دنیا باشه. یکی از قشنگترین جاهایی که دیدم. انرژی که اینجا هست، آرامشی که اینجا هست، با وجود اینکه آدم‌ها میان فوق‌العاده است، فوق‌العاده زیباست. شاید قشنگترین آبشاری که دیدم تا الان. حتما اینطوره و خیلی خوشحالم که اینجام و خیلی خوشحالم که این تجربه رو با تو دارم شیر میکنم. این دومین عجایب دنیاست، هفتگانه، یه طبیعی یه غیر طبیعی که با هم داریم میبینیم. حواسم بهت هست. چند تاشون رو قبلا من دیدم قبل از اینکه با هم دیگه شروع کنیم یوتیوب سفر کردم و امیدوارم که کلی دیگرشون هم با هم بریم ببینیم. یکی دیگرشون توی این سفر حتما توی چند هفته دیگه خواهیم رفت. این آبشار ایگواسو از 275 تا آبشارهای کوچیک و بزرگ تشکیل شده که به کل مجموعش میگن ایگواسو. ایگواسو به زبون گوارانی، به زبون بومی‌های این منطقه میشه آب بزرگ. این آبشار جزو یکی از بزرگترین آبشارهای دنیاست. بستگی داره چجوری بخوای بزرگی رو تعریف کنی. از نظر پهناوری مثلا میشه بزرگترین آبشار که 2700 متر پهناش هست. اگه بخوایم مقایسه کنیم با آبشار ویکتوریا تو قاره آفریقا که بین زامبیا و زیمبابوه هستش، اون 1700 متر پهناش، این 2700 متره و بلندترین آبشار اینجا حدود 80-82 متره. توی ویکتوریا 108 متره. مثلا نیاگرا، آبشار نیاگرا با اون عظمتش یه چیزی تقریبا نصف این از نظر پهنا، 1200 متر و ارتفاعش 50 متره. فرقی که آبشار ویکتوریا با اینجا داره اینه که آبشار ویکتوریا یک آبشار یک تیکه است که به اون پهنا هستش و اینجا تقسیم شدن این آبشارا. و اما بلندترین آبشار توی دنیا کجاست؟ توی ونزوئلاست. آبشار انجل که تقریباً 1 کیلومتر ارتفاعشه، 972 متر فکر می‌کنم. 1 کیلومتر تصور کنیم. گفتیم این 80 خورده بلندترین ها اینجاست، 1 کیلومتره، ولی خب با پهنای خیلی کم و یک آبشار خیلی بلند و طولانیه که
اون هم واقعا جزو جای دیدنی دنیاست. امیدوارم که توی این سفر به ونزوئلا برسم و شرایطش باشه که اون آبشار هم با هم بریم ببینیم. خب بریم این مسیر رو پیدا کنیم بریم شاید اینجا هم بریم. خوشحالم که قسمت شد از سمت برزیلی شروع کنم. به نظرم جالب‌تره چون از هلیکوپتر شروع کردم، از ویو کامل، بعد اینجا ویو پانوراما و بعد تیکه تیکه هی بریم نزدیک و نزدیک‌تر بشیم به آبشار. فکر کن که بری یکی از عجایب دنیا ببینی و خب کسی هم نباشه. طبیعیه این حجم از جمعیت. از طرف نزدیک جاهای عکس گرفتن میشه اونقدر شلوغ نیست و اوکی کاملا نظرم. خب اون اتوبوس که سوار شدیم اون 3 تا ایستگاه داشت. ایستگاه اولش یه جایی پیاده میشدی که به آبشار نمیرسید، میتونستی بری دوچرخه سواری و سافاری یه سری هم حیوانات اینا رو ببینی. قسمت ایستگاه دوم و سومش این سومه. پیشنهاد میکنم از سومش شروع کنین. اگه وقت ندارین فقط سوم رو برین. اگه همه رو میخواین برین از سوم شروع کنین چون خفن ترینه و دسترسی به آبشار راحت ترینه و بهترین ویو رو دارین و خیلی راحت از این مسیری که من دارم میرم و با اون آسانسورها میتونید کلی نزدیک بشین به آبشار. اینا رو میبینین تو آبان همه سکن، مثل اینکه سکه بندازی آرزوت برآورده میشه فکر کنم. حضرت ایگواسو این در این بخش آبشارها به آرزوها و خواستهای بازدید کننده ها رسیدگی میکنه. حرفمو پس میگیرم. این قسمتی میرسی دیگه یکم سخت میشه از وسط جمعیت جدا رفتن. اینجا خوراکش میدونید چیه؟ بدون یه از این اپلیکیشن هایی که خیلی خفن آدم ها رو ریموو میکنه باید اینجا همینجا برای آدم ها بهشون بفروشی و براشون عکساشون رو ادیت کنی بهشون تحویل بدی چون امکان نداره بتونی تنها اینجا عکس بگیری. یعنی له شدم اینجا. به نظرم ویو از همون بالا که بودیم بهتر بود. این رنگ کمونا که همیشه همینجا وجود میام واقعا چند برابر خوشگل میکنه ویو این آبشار. الان یه خانواده ایرانی هم دیدم یه نینی خیلی با نمک داشتن. یادم رفت ازشون فیلم بگم. خیلی گوگلی بود نینیشون. شبیه برزیلیا بود. انقدر من به همه میگم ایران کجاست نمیدونن کجاست. یه سری عکس پرینت کردم که دیگه وقتی پرسیدن نشونشون دادم. و اینکه بهشون نشون دادم بپرسم دونه دونه عکس رو نشون دادم ببینم از کدوم عکس بالاخره دوزاری آدم میفته که این عکس ها مربوط به ایرانه. I show you pictures of my country. You think where I'm from, okay? It's my country. Índia? Não. Ela tá mostrando as imagens de onde que ela mora. Aí eu falei Índia, dela falou não. Ó, o jogador. É Alemanha. Não. Alemanha? Não. Não, é... Bayern de Munique? Não. Ah, sim, sim, sim. Esse, But no alemão. esse não. Outro país. Speak Deutsch? Yes. Estados Unidos? You know him? Ah! Islâmico! É islâmica? Sim. Não sei. یعنی این همه عکس و هیچی تشخیص نداد. خامنه‌ای رو که دید فقط کلمه اون همون اسلامیه. ایران. ایران. Irã. Persa. You know Iran? Irã. Iran, yes. I'm from Iran. This is all Iran. All Iran. Jurei que era Índia. Yes, close. Obrigada. Where are you from? What do you think?
Repeat, please. What do you think? No, Me. I am trying to detect the Yes. accent. No, okay. not Australia. No. Not UK too. No. Oh, you speak very good English. Maybe California. No. I show you pictures of my country. Maybe you know. Okay? It's not a Greece, this. No. But very beautiful. It's like Middle East, but I don't know. Yeah. You're getting close. Maybe this. It's not Egypt. No? Persepolis? You like football? More or less. It's a legend. You like football? You know him? Yes. You know him? Conhece ele? Do you know him? No. No? You're too young. Tô falando. Quer que eu adivinhe o lugar que ela o lugar que ela é? Ah, qual é? É. No? Ah! Esqueci o nome. Me fala em português que talvez eu saiba. Ela não era Egito? Ah! Egypt? No. It's Middle East, I know, but Aqueles países árabes ou não? Middle No East. árabe. Não, árabe? In Portuguese we say Arab. No, It's but- all the Middle East. Yes. We know Arabic. E esse cara é de onde? Pois é. Un país do Middle East que não árabe. Um país o quê? Ele é do Oriente Médio, mas que não é árabe. Não. Muito grande. Muito grande? Sí. Comida muy bien. Cazaquistão, Não. Paquistão. Todos os dias em televisão. Israel não. No. Enemy of Israel. Jordânia. Irã. Irã? Yes. Você é Irã? Ah, I need to put a picture of carpet. You know carpet? carpet, yeah, but It's good from Iran. And cat. Meow. for your cat. هیچ کدوم رو نشناختم. You should visit Iran. It's a nice country. Nah, should I? پاراگوئی هم نیست برزیلیه. But you live here in Iguazu? No, another city, but in Brazil. Ah, okay. I like Brazil. It's very good. More Brazil or more Paraguay? Brazil is very big. Paraguay is good, but very small. Very small. tem essa também. Thank you. برگشتم اینجا که این پارک پرنده ها رو بریم ببینیم. کلی حیوانای خاص اینجا رو میتونی اینجا قشنگ با صبر رو از نزدیک ببینی. بریم ببینیم توش چه خبره. اینجا باید بلیتش رو بگیریم. 90 ریال برزیلی میشه $15 آمریکا. خدا چه رنگی دارن اینا. اومدم یه سری هم بزنیم به پارک پرنده ها که کنار ورودی آبشار قسمت برزیلش هست و کلی از پرنده های ناز و بومی این منطقه رو توی این پارک میتونی از نزدیک و با حوصله ببینی. توی این نقشه میبینین این جنگل‌های بارونی اتلانتیک اینجوری بودن که فقط 8%ش الان مونده. این پارک خودش وسط همین پارک جنگلیه و کلی هم اطلاعات در مورد اینکه چقدر شرایط سختی این پرنده اینجا دارن و خیلیشون در حال انقراض هستن و با چه سختی باید صحبت کنن کلی توضیح داره. 120 نوع مختلف پرنده رو نوشته که در حال انقراضن و اینجا خیلی سعی میکنن و کار میکنن که این قضیه رو حلش کنن و بهترش کنن. خیلی جالبه. یه مسیر 1.5 ساعت رو باید بری. بعد هر قسمتی که رد میشی اینجوری 2 در داره. یه در رو باز میکنی میبندی، حتما اون در باید دستورش رو در بعدی رو باز کنی که این پرنده ها چون خیلی هاشون اینجا آزاد دارن میچرخن جابجا نشن برن یه قسمت دیگه.
فقط صدا رو گوش کنید. ماره آناکونداست در آرامش در کنار ماهی ها. پشت داره اینجا ردیف لش کردن. اونم پشتش که کیمن حالا جنگل بارونی اینجاست. یه نوع تمساح نوشته از غذاهایی که کارمندای اینجا و بازدید کننده میخورن بازیافت میکنیم ارگانیک و همین توی همین پارک دوباره استفادهش میکنیم توی طبیعت. انقدر زیباست انگار که یه عروسکه و منقارشو مثلا پلاستیکی درست کردن چسبوندن، اصلا یعنی واقعی نیست. خیلی منقارش با نمک. خیلی آرامش خاصی داره توی این پارک قدم زدن. خیلی فضاش جذابه و حتما اگه اینجا آبشار اومدی قسمت برزیل حتما این پارک هم بیا. دقیقا روبروی ورودی آبشاره. اینا نیست سر و صدا رو راه انداخت. قیافتون نمیاد. ماشاءالله که سر و صدای دارم. ای جانم اینا رو رنگ و قرنگ رجی برن که داشتم مدرسه میخواد. این از اونایی که از کلاس فرار میکنن میپیچونن میرن دنبال شیطان از خود. کل اینا رو در 80 اینا تو تاریخ که کردن.